سلام دوستان عزیز. دیگه این موبایل بود یک صدا بسیار پخش میرفت. این قسمتش از بیرون وقت پاکش کردیم بازم جور نشد، دال وازش کردیم سکن از داخل ایره وا کردم و این قسمتش اینیا بود. دیگه ما پاکش کردم دیگه قسمت بخی این غار پاک شده بود. دیگه یک رقم چسب بود، در سر چسب اومده بود این طرف هم چنان. مال پاکش کردیم صحیح پاکش نکردیم که صحیح پاکش کنم، بخاطر از بخی پاک شده بود. وقت گپ میداد صدا بسیار ضعیف میرفت. دیگه برام گفت چرا صدا ضعیف میره. ما دیگه گفتم زیرش پاک و زیرش پاک کرد بازم نشد. دیگه ما این قسمت چوا کردم اینان پاکش میکنم. دیگه لایک فالو کامنت یادتان نره. دیگه چینل تو من برین سابسکرایب کنین، نمی دقیقه برین سابسکرایب کنین. دو بالا نوشته کردیم سمیر فقیری.